بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشنده مهربان. والشمس وضحاها. سوگند به خورشید و روشنی آن به هنگام بامداد. والقمر اذا تلاها. و سوگند به ماه هنگامی که بعد از آن درآید. والنهار اذا جلاها. و سوگند به روز هنگامی که آن را روشن و جلوه‌گر کند. واللیل اذا یغشاها. و سوگند به شب هنگامی که آن را بپوشاند. والسماء وما بناها. و سوگند به آسمان و به آن که آن را بنا کرد. والارض وما طحاها. و سوگند به زمین و به آن که آن را گسترانید. ونفس وما سواها. و سوگند به جان انسان و آن که آن را آفرید و نیکو گردانید. فألهمها فجورها وتقواها. سپس نافرمانی و پرهیزکاریش را به او الهام کرد. قد افلح من زکاها. بی تردید هر که نفس خود را از گناهان پاک کرد رستگار شد. وقد خاب من دساها. و هر که آن را با گناه آلوده ساخت یقینا زیانکار شد. كذبت ثمود بطغواها. قوم ثمود از روی سرکشی پیامبرشان را تکذیب کردند. اذ انبعث اشقاها. آنگاه که بدکارترین ایشان برای اقدام به جنایت برخاست. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. پس پیامبر الله به آنان گفت ماده شتر الله و نوبت آب خوردنش را حرمت نهید. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. ولی آنان او را تکذیب کردند و آن ماده شتر را کشتند. پس پروردگارشان به سبب گناهانشان بر سرشان عذاب آورد و همگی آنان را با خاک یکسان کرد. ولا يخاف عقباها. و الله از سرانجام آن کار بیم ندارد.